من و شما صرف نظر از تمام تفاوت‌هامون، چه از لحاظ عقیدتی، نگرش، سن، مذهب، یک فصل مشترک وجود داره و اون هم عشق به ذره ذره خاک این سرزمین. من این غزل رو تقدیم میکنم به شما و به عشق مشترک. تو را روزی رها از ظلمت و بیداد میخواهم، لبت را وا به خنده، مردمت را شاد میخواهم. تو را بر قله های بیستون سبز آزادی، نماد کوشش عاشق ترین فرهاد میخواهم. تو را با قلبی از جنس گل آلاله دشتی، تنت را باغ سرو و سبز و شمشاد میخواهم. دو دستت را پر از احساس ناب رویش امید، تمام قصه هایت را به دوش باد میخواهم. تو را ای خانه تاریخی قومی سراسر عشق، نه تاریک و نه بی رونق، تو را آباد میخواهم. تو را خاموش نه خسته و زخمی نمیخواهم، که دائم در خروش و جنبش و فریاد میخواهم. تو را از ابتدای یک خلیج بی نهایت پاک و تا آنجا که تیر آرشت افتاد میخواهم. برای پرکشیدن تا دل یک سرزمین لبخند، تو را ایران جاویدان من آزاد میخواهم.